ملت مسلمان افغانستان، ملت عزیز، با شهامت و غیور افغانستان با خون خود فدا کردن سربازان دلیر و مجاهد توانیست فرهنگ اشغال و اشغالگری را از وطن برچیده و در قبرستان تاریخ دفن نماید. سربازان مجاهد با شبزاری های خود نزد الله و روز پیکاری ها در مقابل لشکر طاغوت و فرعونیان با خیل زحمت و سختی و تکلیف توانستند نهال توحید را تازه نگه داشته و این پرچم سفید رنگ، پرچم توحید و نشانه اسلام راستین را بر افراشته نگه دارند. ما با همت مردان دلیر توانستیم پرچم را بر بلندی کوهها و تپه های نامور کشور عزیز خود نصب نماییم. ملت عزیز، تاریخ شاهد بر این است که ما هیچ دشمن را به جواب و به انتقام نگذاشتیم. اشغال این خاک مقدس کاری آسان و آنقدر ساده هم نیست که شما صاحبان ظلم و ستم فکر می نمودید. ملت عزیز، بیایید فرصت را غنیمت شمرده وقت گذرانی را کنار گذاشته و چمن خشکیده کشور خود را آبیاری نماییم تا برای همیشه شاداب بماند.